نسیم شمال هر که هست. باز ای رقاص در این شهر بازیگر شدی، هر زمان ظاهر به شکل و صورت دیگر شدی. گه سوار اسب گشتی، گه سوار خر شدی، حمله بر مسلمین با نیزه و خنجر شدی. بی حقیقت طعنه بر مسلم زدی، کافر شدی. گاه گردیدی وکیل و گاه گردیدی دبیر، گاه گردیدی مشار و گاه گردیدی مشیر. در مجالس گاه قنبر گشتی و گاهی بشیر، گاه هیزم گاه آتش گاه خاکستر شدی. بی حقیقت طعنه بر مسلم زدی، کافر شدی. گاه گردیدی چو قفل، گاه گردیدی کلید، گاه سبز و گاه قرمز، گه سیاه و گه سفید. گه سنانی گاه خوری، گاه شمری، گه یزید. منکر محراب گشتی، دشمن منبر شدی. بی حقیقت طعنه بر مسلم زدی، کافر شدی. آن شنیدستم شبی گفتی به شیخ روضه خوان، که چرا مسلم به سوی کوفه شد تنها روان. تا شود در کوفه مقتول جفای کوفیان. با زبان طعنه بر مسلم زدی، کافر شدی. بی حقیقت طعنه بر مسلم زدی، کافر شدی. خویش را بستی در این تهران به روس و انگلیس، بدتر از عباس دوسی ای طمع کار خسیس. گاه گشتی ارتجاعی، دو رنگ کاسه لیس، گاه با مشروطه خواهان همدم و همسر شدی. بی حقیقت طعنه بر مسلم زدی، کافر شدی. در میان عاش رندان چون نخود فانی مشو، اعتدالی بوده اکنون دموکراطی مشو. اصفهانی بوده حالا محلاتی مشو، تا همان بودی که چندی پیش خان نوکر شدی. بی حقیقت طعنه بر مسلم زدی، کافر شدی. گاه اظهار غنا و بینیازی می کنی، گاه مانند شتر گردن درازی می کنی، گاه همچون حقه بازان مهره بازی می کنی. طاس را در تخت بد انداختی، شش در شدی. بی حقیقت طعنه بر مسلم زدی، کافر شدی. گاه در مشروطه گویی عزم ما جازم نیه، کاروان ما به شهر معرفت عازم نیه. گاه می گویی به ما ژاندارمری لازم نیه. ای قوی گردن چرا این روزها لاغر شدی. بی حقیقت طعنه بر مسلم زدی، کافر شدی. نیستی در مجلس احرار محرم، دور شو. می شود اسرارتون معلوم، کم کم دور شو. می کنی اسباب شورش را فراهم، دور شو. طالب هنگامه و جنجال و شور و شر شدی. بی حقیقت طعنه بر مسلم زدی، کافر شدی. دوش من می خواستم نام تو را افشا کنم، شمه از شرح احوال تو را افشا کنم. در حضور ملت تهران تو را رسوا کنم. باز گفتم بلکه با ملت از این بهتر شدی. بی حقیقت طعنه بر مسلم زدی، کافر شدی. می فروشی خاک ایران را تو با زرع و وجب، عاقل و دیوانه از اعتبار تو دارد عجب. نام خود را می نهی گاهی قلی گاهی رجب. ای قلی چرخی زدی این دفعه کلسفتر شدی. بی حقیقت طعنه بر مسلم زدی، کافر شدی. روز و شب لایعقل و مستی از تریاک و حشیش، ماست را از بی خودی جای حنا بستی به ریش. همچو عقرب می زنی بر ملت اسلام نیش، ای کپک عقری کپک آخر ز سگ کمتر شدی. بی حقیقت طعنه بر مسلم زدی، کافر شدی. کس ندیده همچو تو آغاز تا انجام مست، در حضور مؤمنین بر کف گرفتی جام مست. صبح مست و ظهر مست و شام مست، بس که خندیدیم به ریش تو آخر خر شدی. بی حقیقت طعنه بر مسلم زدی، کافر شدی. گاه شیخی گاه و بیگاه صوفی می شوی، گاه مصری گاه بصری گاه کوفی می شوی. گاه در صورت چه اشکال حروفی می شوی، از حشیش و بنگ قطب اعظم و اکبر شدی.